خب همونطور که دیدین پنل ها رو من بر اساس نیاز خودم چیدم، اما یادمون باشه که فتوشاپ بر اساس نیازهای آدمای مختلف ساخته شده و طبیعتاً یک سری از چیزها رو برای اونها آماده کرده. بهتون گفتم که شما میتونید وارد فضای کاریای مختلف بشین از این قسمت. یعنی مثلا میتونید وارد فضای کاری 3D بشین، مثلا اگر که داریم عکاسی میکنیم میتونید روی گزینه فوتوگرافی کلیک بکنین و فضای کاری ببینید دقیقاً بر اساس چیزی که برای عکاسی لازم هستش در اینجا چیده میشه. اگر که مثلا شما بخواید میتونید وارد فضای کاری گرافیک یا وب بشین به این شکل که معمولا مثلا برای نوشتن به این پنل نیاز دارن که توش بتونن استفاده بکنن برای نوشتن، مثلا میتونن برای پاراگراف بندی استفاده بکنن. و اگر که بخواید میتونید دوباره برگردین به حالت اسنشالز که خودتون آخرین بار اون رو دستکاری کردین. یادتون باشه که اسنشالز الان اون حالت پیشفرض نیستش، چون آخرین بار شما اسنشالز رو دستکاری کردین و اون رو بر اساس این چیدمان چیدین. خب اگر من بخوام این رو دوباره برگردونم به همون حالت اولیه، حتما باید اون رو ریست بکنم که گزینه ریست اسنشالز هستش. اما اگر الان من این رو ریست بکنم، تمام این چیدمانی که برای پنل های مختلف در اینجا انجام دادم همه به این میره و برمیگرده به حالت اولیش. بنابراین قبل از اینکه همه چیز رو ما برگردونیم به حالت قبلیش، اجازه بدین که ما اول این رو برای خودمون ذخیره بکنیم. یعنی من میام در اینجا روی این گزینه کلیک میکنم، روی این نوار کلیک میکنم و در اینجا گزینه نیو ورک اسپیس رو میزنم. نیو ورک اسپیس به من این امکان رو میده که من این چیدمانی رو که الان در اینجا کردم رو برای خودم ذخیره بکنم و برای دفعه بعدی دوباره بیام سراغش. مثلا فرض بکنید که الان من میام اینجا و بعد به این گزینه مثلا به این نیو ورک اسپیس یک اسم میدم. مثلا من به این اسم میدم امیر یاری DigiMage.ir. من الان این اسم رو انتخاب میکنم برای فضای کاری که من خودم ازش استفاده میکنم و این رو ذخیرهش میکنم. خب میبینیم که الان فضای کاری من در اینجا قرار گرفته. ببینین این الان فضای کاری من هستش و در اینجا انتخاب شده. خب الان من میتونم برم سراغ فضای کاری اسنشالز و بعد اسنشالز رو من میتونم ریستش بکنم، برمیگرده به همون چیزی که واقعا اسنشالز بود. اما نکته مهم اینجاست که من فضای کاری خودم رو هم در اینجا ذخیره کردم. هر زمانی که بخوام میتونم بیام اینجا روی این کلیک بکنم و فضای کاری بر اساس اون چیزی که من دوست داشتم چیده میشه. این گزینه به چه کار میادش؟ یه وقتی ممکن هستش که یک نفر از کامپیوتری استفاده بکنه که کاربرهای دیگه‌ای هم وارد فتوشاپ اون میشن. خب شاید من اون چیزهایی که میخوام بچینم و استفاده بکنم فقط دل بخواه من باشه و یه کاربر دیگه نخواد با اونا کار بکنه. به این شیوه من میتونم فضای کاری دلخواه خودم رو برای خودم ذخیره بکنم و هر کاربر دیگه‌ای که خواستش بیاد از اون استفاده بکنه میتونه وارد فضای کاری خودش بشه. یک روزی هم اگر کسی بخواد دیگه از اون فتوشاپ استفاده نکنه، میتونه فضای کاریش رو به راحتی از اینجا بیادش و گزینه دیلیت ورک اسپیس رو بزنه و از اینجا فضای کاری مورد نظرش انتخاب بکنه و پاک بکنه. البته الان من چون مستقیما توی فضای کاری DigiMage.ir هستم نمیتونم اون رو پاکش بکنم. بنابراین بهتر هستش که اول برم توی فضای کاری دیگه مثلا مثل اسنشالز و بعد از اینجا گزینه دیلیت ورک اسپیس رو بزنم و فضای کاری DigiMage رو دلیتش بکنم. به این شیوه دیگه فضای کاری اون شخص در اینجا وجود نخواهد داشت. بنابراین شما میتونید فضای کاری مورد نظرتون رو برای خودتون ذخیره بکنین و بعداً دوباره از اونا استفاده بکنین.